It's the power, holy water, who lives and reigns with the Father and the Holy Spirit. Damien! فکرشو بکن که میری سینما، تازه نیم ساعت از فیلم هم گذشته، یهو صدای جیغ میاد، چراغا روشن میشه، یه نفر قش کرده، یه نفر دیگه داره بالا میاره، بیرون سالن آمبولانس وایساده. نه این یه جوک نیست، دقیقا همون چیزیه که توی سال 1973 واسه فیلم جنگیر اتفاق افتاد. امروز میخوام ببرمتون پشت صحنه یکی از جنجالی ترین، ترسناک ترین و پرحاشیه ترین فیلم های تاریخ سینما. از گیریم عجیب و غریب و صحنه‌های خطرناک گرفته تا اتفاقای عجیبی که حتی بازیگرا رو هم ترسونده. قول میدم بعد دیدن این ویدیو دیگه هیچ وقت جنگی رو مثل قبل نمیبینید. پس اگه اهل ترس و هیجانی، لایک کنین، کانال رو سابسکرایب کنین و زنگوله رو فعال کنین که پشت صحنه فیلم‌های ترسناک دیگر رو از کانالم از دست ندین. ماجرا از یه رمان شروع شد. ویلیام پیتر بلاتی سال 1971 رمان جنگی رو نوشت. بر اساس یه ماجرای واقعی از یه پسر بچه تسخیر شده. کتاب ترکوند و خیلی سریع فروش بالایی رو تجربه کرد. هالیوود هم گفت خب وقتشه که فیلمشو بسازی. کارگردان فیلم شد ویلیام فریدکین، یه آدمی که معروف بود به کله شخ‌ترین کارگردان اون دوره. اونقدر واقعی گرا بود که میگفت من نمیخوام فیلم ترسناک بسازم، میخوام تجربه واقعی شیطان زدگی رو نشون همه بدم. بازیگرا رو هم با کلی وسواس انتخاب کردن. برای نقش مادر الن برستین آوردن. برای دختر کوچیک هزاران تست گرفتن تا رسیدن به لیندا بلر 12 ساله. خود لیندا تا آخر عمرش گفت اون فیلم زندگیمو برای همیشه عوض کرد. You really don't want me to play? Captain Howdy said no. Who's Captain Howdy? داستان فیلم ساده است ولی همین سادگی وحشتناکه. دختر 12 ساله‌ای به اسم ریگان یهویی دچار یه سری رفتارهای عجیب میشه. دکترها درمونده میشن. مامانش میره سراغ کیشیشا و اونجاست که میفهمیم پای یه نیروی شیطانی وسطه. یه کیشیش جوون و یه کیشیش پیر وارد ماجرا میشن و چیزی که میبینیم تبدیل میشه به یکی از ترسناکترین جنگ‌های خیر و شر روی پرده سینما. It's the power of Christ! توی این قسمت میرسیم به یکی از دیوونه کننده ترین و جنجالی ترین بخشای فیلم، گیریم و جلوه های ویژه. کار رو سپردن به دیک اسمیت، کسی که بهش میگن پدرخونده گیریم مدرن هالیوود. اون موقع اصلا خبری از جلوه های ویژه دیجیتالی نبود، همه چیز باید دستی و عملی انجام میشد. دیک اسمیت ماها وقت گذاشت تا اون چهره ترسناک رو طراحی کنه. زخم‌های چرکی روی صورت لیندا بلر کاملا با لایه‌های گیریم و پروتز ساخته شدن، نه چیزهای دیجیتال. برای چشماش از لنزهای استفاده می‌کردن که اون زمان خیلی ضخیم و سنگین بودن. لیندا بلر بارها گفته بود که چشاش واقعا درد می‌گرفته و حتی برای چند دقیقه بعد از فیلم برداری نمیتونسته درست ببینه. پوست رنگ پریده، لب‌های ترک خورده و رگ‌های بیرون زده همه با ظرافتی عجیب طراحی شده بودن، تا حدی که بعضیا فکر می‌کردن واقعا اون دختر تسخیر شده است. یکی از خلاقیت‌های وحشتناک دیگه ساختن اتاقی بود که دماشو عمدن تا زیر صفر پایین آوردن. کارگردان ویلیام فریدکین میخواست وقتی که تماشاگر میبینه نفس بازیگر رو بخار میکنه کاملا واقعی باشه. برای همین هر روز بازیگرا باید چندین ساعت توی اون اتاق یخزده کار میکردن. لیندا بلر و بچه‌های دیگه واقعا دچار لرز و بی‌حسی میشدن. تصور کن وسط اون سرما باید دیالوگ بگی، جیغ بزنی و بجنگی. فیلم جنگیر به خاطر صحنه‌های فیزیکیش بدنام شد. تخت مکانیکی که ریگان روی اون بود با شدت تکون داده میشد. یکی از همین تکونا باعث شد که کمر لیندا بلر آسیب ببینه و سالها بعد هم از اون درد رنج ببره. الن برستین مادر ریگان هم توی صحنه‌ای که شیطان پرتش میکنه به دیوار واقعا محکم به دیوار کوبیده شد. اون جیغ وحشتناکی که توی این فیلم شنیدیم واقعیه و بازی نیست. این صحنه‌ها اونقدر واقعی از آب در اومدن که حتی اعضای تیم
پشت صحنه هم به هم میریختن. پرتاب شدن اشیا توی اتاق با سیم و ترفندهای کاملا عملی انجام میشد. صحنه معروف چرخش سر 360 درجه ریگان در اصل با یه عروسک مکانیکی ساخته شد. اون زمان این تکنیک شاهکار محسوب میشد. With the Father and the Holy Spirit. Amen. موسیقی فیلم هم یه داستان عجیبی پشتش داشت. آهنگ اصلی توبولار بلز در اصل ربطی به فیلم نداشت، ولی فریدکین یه بار اتفاقی شنیدش و گفت همینه. همین آهنگ شد شناسنامه فیلم. برای صدای شیطان هم کارهای عجیبی کردن. صدای اصلی رو مرسدس مک‌کمبریج انجام داد، یه بازیگر زن که صدای خیلی خشنی داشت، اما برای طبیعی تر شدنش میکس کردن با صدای حیوانایی مثل خوک و زنبور. همین ترکیب شد اون صدای وحشتناکی که هنوزم خیلی‌ها رو میترسونه. I'd like to help you. Where's Reagan? In here with us. اینجا میرسیم به خفن ترین بخش ماجرا، جایی که خیلی‌ها باور دارن جنگیر فقط یه فیلم ترسناک نبوده، خودش یه جور طلسم و نفرین بود. یکی از اولین و بزرگترین اتفاقات سر صحنه یا آتش‌سوزی خیلی عجیب بود. دکور اصلی فیلم یعنی همون خونه‌ای که بیشتر ماجرا توش بود یه دفعه‌ای آتش گرفت و تقریبا همه چیز خاکستر شد. اما نکته وحشتناکی داشت این آتش‌سوزی. تنها بخشی که هیچ آسیبی ندید اتاق ریگان بود، درست همون اتاق تسخیر شده‌ای که محور کل داستان بود. بعد اون خیلی‌ها گفتن که این دیگه شانسی نیست، فیلم واقعا نفرین شده است. هنوز ماجرای آتش سرد نشده بود که اتفاقات تلخ دیگه شروع شد. چند نفر از عوامل فیلم یا نزدیکاشون در طی فیلم برداری فوت کردند، از جمله برادر یکی از بازیگرای اصلی و حتی بعضی از بازیگرای فرعی. این همزمانی‌های عجیب باعث شد که همه توی ذهنشون یه خط بکشن بین فیلم و مرگای واقعی. خیلی از بازیگرا و عوامل پشت صحنه مدام میگفتن که حس میکنن یه نفر داره نگاهشون میکنه یا اینکه یه چیزی توی لوکیشن حضور داره. سر و صداهای عجیب، سایه‌های مرموز و حس خفگی از چیزایی بود که بارها گزارش شده. حتی بعضیا حاضر نمیشدن که شب توی ست بمونن. کارگردان ویلیام فریدکین آدمی بود که به شدت دنبال واقع گرایی بود، ولی وقتی که این حوادث شروع شد خودش هم ترسید. اونقدر ماجرا جدی شد که واقعا یک کشیش رو آوردن سر صحنه تا کل فیلم تقدیس بشه. حتی کشیش وسط فیلم برداری دعا میخوند تا بازیگرا و عوامل حس امنیت بیشتری بگیرن. از همون زمان به بعد شایعه فیلم جنگیر نفرین شده است مثل یه سایه همه جا دنبالش بود. خیلی‌ها هنوزم معتقدن که یه انرژی تاریک پشت این پروژه وجود داشته و همین باعث شده که فیلم اونقدر واقعی و ترسناک از آب در بیاد. ولی عجیبترین قسمت واکنش مردم بود. سالن‌های سینما پر می‌شدن، اما وسط فیلم نصف جمعیت حالشون بد می‌شد. خیلی‌ها طاقت دیدن صحنه‌های خشن و عجیبشو نداشتن. بعضی‌ها از شدت ترس جیغ می‌زدن و مستقیم از سالن می‌زدن بیرون. حتی گزارش‌هایی هست که بعضی سینماها به خاطر همین شرایط مجبور شدن بیرون سالن کیسه سفراغ در اختیار تماشاچی‌ها بذارن. آمبولانس‌ها تقریباً تبدیل به بخشی از اکران فیلم شده بودن. جلوی سینماها آماده می ایستادن که اگه کسی بیهوش شد یا حالش بد شد سریعاً منتقلش کنن بیمارستان. حتی گزارش شد که سقط جنین هم به خاطر صحنه‌های ترسناک داخل سینما اتفاق افتاد. توی روزنامه‌ها می‌نوشتن که چند نفر وسط تماشای فیلم از شدت ترس یا فشار روانی غش کردن. بعضی‌ها هم میگفتن که حمله قلبی گرفتن و حتی شایعه شده بود که چند نفر بعد از دیدن فیلم دچار افسردگی و کابوس‌های شدید شدن. فضا به قدری وحشتناک شده بود که کلیساها و کشیش‌ها هم وارد ماجرا شدن. توی بعضی شهرها کشیش‌ها جلوی سینما وای می‌ایستادن و به مردم هشدار می‌دادن و بهشون میگفتن که این فیلم روح شما رو آلوده می‌کنه. حتی بعضی‌ها سر نمایش فیلم دعا می‌خوندن و صلیب دستشون می‌گرفتن، چون باور داشتن که یه نیروی شیطانی واقعا پشت فیلمه. توی بعضی ایالت‌ها کار به جایی رسید که نمایش فیلم رو کلاً ممنوع کردن، چون مقامات محلی معتقد بودن که جنگیر داره باعث جنون جمعی میشه.
اما خب همین کار باعث شد که تب و تاب فیلم بیشتر بشه. مردم دیگه جنگیر رو فقط یه فیلم نمیدیدن، براشون یه جور آزمون شجاعت بود. همه میخواستن خودشون رو محک بزنن که آیا میتونن تا آخر فیلم بشینن یا مثل بقیه وسطش فرار میکنن. صف‌های طولانی جلوی سینماها شکل میگرفت. بعضیا ساعت‌ها منتظر میموندن تا فقط ببینن که این فیلم آیا واقعا ترسناکه که مردم حالشون بد میشه یا نه. یه جورایی دیدن جنگیر به مد روز تبدیل شده بود. هر کسی میخواست بگه من دیدمش و من طاقت آوردم. همین ماجراها بود که باعث شد جنگیر فقط یه فیلم ترسناک نباشه، بلکه به یه پدیده فرهنگی و اجتماعی تبدیل بشه، چیزی که تاریخ سینما خیلی کمتر به خودش دیده. The power of Christ compels you! بودجه فیلم حدود 12 میلیون دلار بود. اون زمان این عدد یه مبلغ خیلی سنگین محسوب میشد، چون بیشتر فیلم‌های ترسناک با بودجه‌های خیلی پایین ساخته میشدن. ولی ویلیام فریدکین کارگردان و تیمش ریسک کردن و هزینه زیادی برای جلوه‌های ویژه و طراحی صحنه خرج کردن. نتیجهش هم این شد که وقتی فیلم اکران شد دنیا رو ترکوند. بیش از 440 میلیون دلار فروش جهانی برای دهه 70. این رقم یه چیز واقعا باور نکردنی بود. تصور کن فیلمی که خیلی‌ها حتی جرئت نمی‌کردن تا آخر ببیننش تونست به یکی از پرفروش‌ترین فیلم‌های تاریخ سینما تبدیل بشه. تازه این موفقیت فقط به فروش بلیت خلاصه نشد. فروش ویدیوی خونگی، اجاره نوار و بعداً نسخه‌های دیویدی و بلوری همه باعث شدن که جنگیر 10 سال بعد هم همچنان درآمدزایی کنه. جالبتر این که جنگیر اولین فیلم ترسناک تاریخ شد که نامزد 10 تا جایزه اسکار شد. برای یه فیلم ترسناک این اتفاق کاملا بی سابقه بود، چون تا قبل از اون ژانر وحشت رو خیلی جدی نمی گرفتن و منتقدان معمولا نادیدش می گرفتن. ولی جنگیر ورق رو برگردوند. از اون 10 تا نامزدی فیلم تونست 2 تا اسکار هم ببره. یکی برای بهترین فیلمنامه اقتباسی و یکی هم برای بهترین صدا برداری. خیلی‌ها معتقدن که اگه اون زمان نگاه‌ها به ژانر ترسناک اینقدر متعصبانه نبود، جنگیر حتی میتونست اسکار بهترین فیلم رو هم درو کنه. این موفقیت باعث شد که استدیوها تازه بفهمن که ژانر وحشت فقط یه سرگرمی کم خرج نیست، بلکه میتونه میلیاردی پولساز باشه. در واقع جنگیر مسیر رو برای 10 فیلم ترسناک بعد خودش باز کرد و نشون داد که ترس هم میتونه توی سطح بالا با بقیه ژانرها رقابت کنه. این موفقیت فقط یه رکورد مالی و چند تا جایزه نبود، در واقع نقطه عطف توی تاریخ سینما بود. بعد از جنگیر دیگه هیچ کسی نمیتونست که ژانر ترسناک رو دست کم بگیره. تا قبل اون وحشت رو معمولاً در حد فیلم‌های بدون بودجه و سرگرمی‌های گذرا میدونستن، ولی جنگیر ثابت کرد که هم میتونه منتقدا رو تحت تاثیر قرار بده، هم گیشه رو منفجر کنه. همین باعث شد که استدیوهای بزرگ نگاهشون عوض بشه و شروع کنن سرمایه‌گذاری جدی روی ژانر ترسناک. خیلی از کارگردانای معروف هم تحت تاثیر موفقیت این فیلم سراغ ساخت آثار ترسناک دیگه‌ای رفتن. حتی میشه گفت دهه 70 و 80 دوران طلایی ترسناکا بوده. از فیلم‌های شیطانی گرفته تا اسلشرها، همه راهشون رو مدیون موفقیت جنگیر بودن. جنگیر یه جورایی نه فقط یه فیلم پرفروش، بلکه یه پدیده فرهنگی شد. فیلمی که باعث شد ترس به جریان اصلی سینما راه پیدا کنه و تا امروز هم الهام بخش کارگردانای زیادی باقی بمونه. بعد موفقیت جنگیر سیل فیلم‌های ترسناک جدید به راه افتاد. استدیوها فهمیده بودن که این ژانر میتونه میلیاردی سود بسازه. برای همین هر سال چند تا فیلم ترسناک بزرگ روی پرده میرفت. مثلا سال 1976 فیلم سینمایی د اومن ساخته شد که داستان یه بچه شیطانی دیگه بود و خیلی‌ها میگفتن که اگه جنگیر نبود این فیلم هم ساخته نمیشد. بعدش سال 1979 د آمیتیویل هرور اومد، یه فیلم ترسناک درباره خونه جن زده که با الهام از فضای وحشتناک جنگیر ساخته شد و فروش بالایی هم داشت. حتی موفقیت جنگیر به صورت غیر مستقیم باعث شد که فیلم‌های اسلشر هم به اوج برسن. سال 1978 هالووین ساخته جان کارپنتر اکران شد و یه موج جدیدی توی ژانر ترسناک به راه انداخت. همشون مدیون این بودن که جنگیر ثابت کرده بود مردم حاضرن برای
برای ترسیدن پول بدن و حتی چند بار برن فیلمو تماشا کنن. در واقع میشه گفت که جنگیر راهو برای یه نسل کامل از فیلم‌های وحشت هموار کرد، فیلمایی که هنوزم به عنوان کلاسیک‌های ترسناک شناخته میشن. فیلمبرداری این فیلم بیشتر از 1 سال طول کشید. سرمایه عجیب اتاق ریگان باعث بیماری خیلی از عوامل شد. لیندا بلر بعد فیلم حتی تهدید به قتل شد، چون بعضیا فکر می‌کردن که واقعاً تسخیر شده بوده. فریدکین هم یه کارگردان دیوونه بود. برای اینکه واکنش واقعی از بازیگر رو بگیره، یهو اسلحه شلیک می‌کرد یا بازیگرا رو هول میداد. الن برستین همیشه میگفت که ما روی مرز دیوونگی کار می‌کردیم. کار به قدری سخت و طاقت فرسا بود که خیلی از عوامل سر فیلمبرداری صدمات جدی دیدن. مثلا همون صحنه معروفی که مادر ریگان روی زمین پرت میشه. این پرت شدگی واقعا باعث آسیب دیدگی کمرش شد، طوری که تا سالها درد مزمن ستون فقرات همراهش بود. این اتفاق فقط به خاطر این بود که فریدکین معتقد بود که صحنه باید واقعی به نظر برسه و هیچ چیز نباید مصنوعی باشه. برای گرفتن صحنه‌های اتاق ریگان هم تیم سازنده دما رو به حدی پایین می آوردن که نفس بازیگر رو بخار کنه. دما بعضی وقتا تا زیر 0 میرسید و همین باعث میشد که همه سرما بخورن. لیندا بلر هم که بازیگر نقش ریگان بود، دچار آسیب دیدگی ستون فقرات شد، چون توی صحنه تکون خوردن روی تخت، دستگاه مکانیکی که زیر تخت کار گذاشته بودن به شدت محکم حرکت میکرد. اما فقط سختی‌ها اینا نبود. فریدکین برای گرفتن واکنش‌های طبیعی بازیگرا رو عمدن میترسوند. مثلا برای ضبط یکی از صحنه‌ها بدون اینکه کسی بدونه، با شلیک گلوله هوایی همه رو شوکه میکرد، یا اینکه توی بعضی صحنه‌ها بازیگرا رو با داد و فریاد و فشار عصبی مجبور میکرد که همون چیزی رو بازی کنن که توی ذهنش بود. این شرایط به قدری عجیب و پرتنش بود که خیلی‌ها باور داشتن پروژه جنگیر واقعاً یه فیلم نفرین شده است. لیندا بلر هم بعد اکران فیلم نه تنها از تهدیدهای روانی در امان نبود، بلکه از طرف خیلی‌ها تحت فشار روانی قرار می‌گرفت. اون فقط 14 سالش بود، ولی مردم فکر می‌کردن که واقعاً تسخیر شده. حتی بعضی کشیشا پیشنهاد دادن براش مراسم جنگیری واقعی برگزار کنن. با همه این سختی‌ها، بازیگرا همیشه میگفتن که ما روی مرز دیوونگی کار می‌کردیم و شاید همین مرز باریک بین بازی و واقعیت بود که باعث شد جنگیر اونقدر واقعی و وحشتناک به نظر برسه. حالا سوال اینه، چرا بعد 50 سال هنوزم جنگیر از همه فیلم‌های ترسناک‌تره؟ جوابش خیلی واضحه، چون همه چیز واقعی بود. گیریم واقعی، صداهای واقعی، اتفاقای ترسناک واقعی پشت صحنه. وقتی که میدونی اون جیغ واقعا از درد بوده یا اون صحنه پرتاب واقعا باعث آسیب شده، فیلم 1000 برابر ترسناک‌تر میشه. جنگیر فقط یه فیلم نبود، یه تجربه بود، یه جور آینه ترسای پنهون ما. جنگیر هنوزم ترسناک به نظر میاد، چون برخلاف خیلی از فیلم‌های ترسناک امروزی که پر از جلوه‌های ویژه کامپیوتری هستن، این یکی تقریبا همه چیزو با روش‌های واقعی ساخته. اون تکونای تخت، اون چرخش سر یا حتی بخار نفس‌ها همشون واقعیه. همین واقع گرایی باعث میشه که ناخودآگاه ذهن ما باور کنه که این اتفاقا واقعا داره جلوی چشممون رخ میده. علاوه بر این، ترس فیلم فقط توی ظاهرش نیست، توی لایه‌های روانشناسیه. موضوع تسخیر، تقابل ایمان و شک و این ایده که یه نیروی ناشناخته میتونه حتی وارد خونه و بدنی بچه بشه، چیزی نیست که هیچ وقت قدیمی بشه. این ترس یه ترس بنیادینه، چیزیه که ریشه توی ذهن و باورهای آدما داره. حتی موسیقی فیلم هم تأثیر زیادی داشته. اون قطعه توبولار بلز معروف وقتی با تصاویر ترسناک ترکیب میشه، برای همیشه توی ذهن مردم حک میشه. خیلی‌ها هنوزم میگن که با شنیدن همون ملودی ساده بدنشون مورمور میشه. جنگیر فقط یه فیلم ترسناک نیست، یه جور تجربه جمعیه. نسلی که اون موقع دیدنش کابوساشون رو به نسل بعد منتقل کردن. حتی الان هم وقتی جوونا برای اولین بار میبیننش، باز هم اون ترس زیاد منتقل میشه. انگار فیلم یه روح زنده است که با گذر زمان پیر نمیشه. همین ترکیب واقع‌گرایی، روانشناسی و اتفاقای پشت صحنه است که باعث شده بعد از نیم قرن جنگیر هنوز جایگاه خودش رو به عنوان یکی از ترسناکترین فیلم‌های تاریخ حفظ کنه. اگه بخوایم جنگیر رو با فیلم‌های ترسناک مدرن مقایسه کنیم، فرق اصلیش همینجاست، واقع‌گرایی. امروز بیشتر فیلم‌های وحشت به جلوه‌های ویژه کامپیوتری و جامپ اسکیر وابستن. صحنه‌های خون و خشونت خیلی اغراق‌آمیز نشون داده میشه و بعضی وقتا بیشتر شبیه بازی ویدیویی به نظر میاد تا یک کابوس واقعی. همین باعث میشه که مغز مخاطب خیلی راحت‌تر اونا رو پس بزنه و بگه خب این فقط یه جلوه کامپیوتریه.
ولی جنگیر راه دیگه ای رفت. ترسش رو از دل زندگی واقعی بیرون کشید. یه دختر معصوم، یه خونه معمولی، یه خانواده عادی. وقتی همچین محیط آشنایی یه دفعه‌ای پر از کابوس میشه، ذهن مخاطب دیگه نمیتونه که راحت ازش فرار کنه. از طرف دیگه موضوع فیلم خیلی عمیق‌تر از ترسای لحظه‌ایه. جنگیر درباره باور، ایمان و تاریکی درونی آدم‌ها صحبت میکنه. این موضوعات فراتر از زمان و مکانن و برای همین بعد از 50 سال هنوز همون تأثیر خودشونو میذارن. فیلم‌های مدرن شاید هیجان انگیز باشن، اما خیلی‌هاشون تاریخ مصرف دارن. جنگیر اما مثل یه زخمی که هر بار بازش کنی همون درد و همون وحشت بهت دوباره برمیگرده. خب اینم از پشت صحنه یکی از ترسناکترین فیلم‌های تاریخ. حالا شما بگین اگه اون موقع بودین جرأت می‌کردین که توی سینما جنگیر رو ببینین یا نه؟ کامنت بذارین که نظر همتون رو بخونم. لایک و سابسکرایب یادتون نره، چون تو ویدیوهای بعدی میریم سراغ فیلم‌های دیگه‌ای که حتی از جنگیر هم داستانای پشت صحنه‌شون ترسناک‌تره. تا ویدیوی دیگه، خدا نگهدار.